در قسمت قبل دیدیم که آنتوان و کلئوپاترا با تمام تفاوت‌هاشون اسیر عشق یکدیگر شدند، اما سایه سنگین تصمیمات خاندان سلطنتی مثل ابری سیاه بالای سر اونهاست. بطلمیوس تصمیمی گرفته که قلب کلئوپاترا را میلرزاند. او میخواد زمانی که پسرش که از کلئوپاترا کوچکتر است به سن ازدواج رسید، کلئوپاترا را به همسری انتخاب کنه، زیرا معتقده کلئوپاترا دختری بسیار زیبا و باهوشه و با این ازدواج قدرت مضاعفی به خاندان سلطنتی باز میگرده. حالا داستان وارد مرحله تازه میشه، جایی که کلئوپاترا به همراه ندیمه وفادارش یعنی شرمیون در یک مسابقه شیردوانی حاضر میشن. شرمیون ندیمه ای که به ظاهر زندگیش باید در سایه اربابانش بگذره، خودش رو گرفتار عشقی میبینه که قلبش رو به آتش کشیده. او دلباخته برنده این مسابقه شده، یک جوان زیبا با نژاد ایرانی سوریانی. اما این عشق برای شرمیون مثل ستاره‌ای در دوردست هاست، زیبای دست نیافتنی. او یک کنیز است و قوانین دنیا او را از این عشق ممنوعه دور میکنه. اما این دل قوانین را نمیشناسه. آیا شرمیون میتونه بر سرنوشت خود غلبه کنه و به عشقش برسه؟ یا اینکه باید همیشه در آتش این عشق بسوزه، بی آنکه حتی جرأت کنه راز قلبش رو با کسی در میون بگذاره؟ این داستان سراسر احساس و هیجان را دنبال کنید. یکی از وقایع فراموش نشدنی زندگی من حضور در سیرک اسکندریه به اتفاق کلئوپاترا بود. تا آن روز من اسم سیرک اسکندریه را زیاد شنیده بودم، ولی نمایش‌های آن را ندیده بودم. به من میگفتند که نمایش‌های سیرک اسکندریه در جهان منحصر به فردند و هر کس که آن سیرک را ندیده باشد مثل این است که دنیا را ندیده و بدون تنعم از زندگی جان خواهد سپرد. روزی که برای تماشای شیرهای سیرک رفتم، مثل همیشه به اتفاق کلئوپاترا وارد سیرک شدم. کلئوپاترا و سایر فرزندان پادشاه مصر در یک لوژ بزرگ که مخصوص آنها بود جلوس کردند و من در عقب آنها ایستادم. نمایش هایی که آن روز در سیرک اسکندریه می دیدیم مقدمه‌ای بودند برای نمایش بزرگ عرابه دوانی و می گفتند که در آن روز 10 عرابه در سیرک حرکت خواهند کرد که به هر یک از عرابه ها 4 شیر بسته شده است. من نمی توانستم صحت آن گفته را باور کنم، زیرا می دانستم که نمی توان در رندگانی چون شیر را طوری به عرابه بست که با هم نزاع نکنند و یکدیگر را ندرند. بعد از نمایش‌های مختلفی که در سیرک برگزار شد، نوبت به نمایش عرابه دوانی شد. 10 عرابه به 10 رنگ مختلف وارد سیرک شدند و کنار هم قرار گرفتند و من حساب کردم که به آن 10 عرابه 40 شیر بستند. مشاهده 40 شیر که همه شیر نر و دارای یال بودند و در یک ردیف قرار داشتند یک منظره مخوف و در همان حال تماشایی بود. من با اینکه شیرها را با چشم خود می دیدم فکر نمی کردم که آن منظره واقعیت داشته باشد. به خود می گفتم
چطور ممکن است 40 شیر نر در یک ردیف قرار داشته باشند؟ اعضای خانواده سلطنتی با یکدیگر صحبت می کردند و من شنیدم که راجع به جستن شیرها صحبت می کردند و می گفتند که شیر در موقع دویدن عادت دارد که خیز بردارد، اما رانندگان عرابه ها مانع از جستن و خیز برداشتن شیرها می شوند، چون می دانند که اگر خیز بردارند عرابه واژگون خواهد شد. و نیز شنیدم که می گفتند اگر عرابه واژگون شود شیرها به راننده حمله ور خواهند شد و او را پاره خواهند کرد. به همین جهت هر دفعه که شیرها قصد دارند خیز بردارند راننده عرابه از جستن آنها ممانعت می کند و این کاری است مشکل و راننده باید زور داشته باشد تا بتواند طوری آنها را کنترل کند که مانع از جستن شیر شود. همینطور تسمه هایی که شیر را به عرابه متصل می کنند و همینطور تسمه هایی که عنان شیرها هستند و در دست راننده قرار دارند بسیار محکمند. همینطور که نمایش عرابه دوانی را دنبال می کردم یکی از رانندگان عرابه ها بسیار توجه مرا جلب کرد. راننده عرابه مزبور جوانی بود بلند قامت و گرچه اندامش مثل رانندگان دیگر فربه به نظر نمی رسید ولی معلوم می شد که نیرومند است. عضلات راننده جوان برجستگی داشت و هر مرتبه که عنان شیرها را می کشید برجستگی عضلات بازویش بیشتر نمایان می شد. قیافه راننده جوان از دور ظریف و خیلی زیبا نمایان می شد و من فهمیدم جوانی که عرابه زرد رنگ را می راند نباید از نژاد مصری باشد. برای اینکه ما مصری ها هر چقدر زیبا باشیم صورت و اندام ظریف نداریم. در قیافه زیباترین زنها و مردهای مصری اثری دیده می شود که نشانه قدری خشونت و زشتی است. قیافه آن مرد جوان ظرافت قیافه های یونانی و ملاحت قیافه های سریانی را داشت و بعید نبود که مخلوطی از دو نژاد یونانی و سریانی باشد. من تا آن روز آن جوان را در اسکندریه ندیده بودم و از او اطلاع نداشتم، ولی همین که او را دیدم و مشاهده کردم که در دور دوم عرابه اش جلو افتاده بی اراده و اختیار خود را مجذوب او دیدم. در همان حال که وی مشغول راندن عرابه بود آرزو داشتم وی را نزدیک خود ببینم و با او صحبت کنم و دستم را روی سینه اش بگذارم و انگشت را روی دو لب او قرار بدهم و صورتش را نوازش کنم. تا آن روز آن احساس را تجربه نکرده بودم و مردهایی که از مقابل من می‌گذشتند در نظرم با دیوارها و درختها فرقی نداشتند، ولی در آن روز برای اولین بار دریافتم که من آن مرد جوان را به چشم دیوار و درخت نگاه نمی کنم، بلکه او را مردی می بینم که قابل دوست داشتن و نوازش است. سینه و دستهای آن جوان زیبا مثل سینه و دستهای سایر رانندگان عریان بود، با این تفاوت که بدن رانندگان دیگر کم و بیش تیره به نظر می رسید، ولی بدن آن جوان از سفیدی می درخشید. من وقتی آن جوان را دیدم و حس کردم که میل دارم به آن جوان نزدیک شوم و دست روی سینه و صورتش بگذارم.
به خود گفتم گویا آنچه به اسم محبت خوانده می شود همین است. بعد از عرابه آن جوان، عرابه های دیگر از مقابل جایگاه اعضای سلطنتی عبور کردند. در وسط فریاد تماشاچیان و غرش شیرهای نر که یال بعضی از آنها بر اثر التهاب شیر متورم شده بود، رانندگان می‌کوشیدند که نگذارند شیرها جست و خیز کنند. ناگهان بر اثر حواس پرتی راننده یا به دلیل اینکه راننده دیگر توانایی نداشت که جلوی پرش شیرهای عرابه خود را بگیرد، یکی از شیرها طوری خیز برداشت که عرابه سرنگون شد. آن عرابه به خاطر اینکه سرخ رنگ بود بین عرابه های دیگر بهتر دیده میشد و راننده آن مردی قوی هیکل و دارای سینه‌ای پهن و بازوان ورزیده به نظر می رسید. همین که عرابه مزبور واژگون شد، شیرها که با تسمه‌های نیرومند و عرابه اتصال داشتند و نمی توانستند خود را نجات بدهند، به راننده عرابه حمله ور شدند. من تا آن موقع فکر می کردم که نگهبانان مسلح که اطراف سیرک بودند به شیرهای خشمگین حمله ور خواهند شد و آنها را با تیر یا نیزه و شمشیر به قتل خواهند رسانید و نخواهند گذاشت که راننده را بدرند. ولی نگهبانان تکان نخوردند و کوچکترین اقدامی برای نجات راننده نگونبخت نکردند و مقابل چشم ما و 10,000 تماشاچی دیگر که فریاد می‌زدند ولی فریاد آنها از شعف بود، شیرهای نر در چند لحظه راننده را به قتل رسانیدند. من از دیدن آن قتل وحشت‌آور طوری خود را فراموش کردم که ناگهان به کلئوپاترا گفتم برای چه نگهبانان مداخله نکردند و این مرد را از چنگ شیرهای درنده نجات ندادند. خاتون من گفت شرمیون، کار نگهبانانی که اطراف سیرک ایستاده اند حمایت از رانندگان نیست، بلکه حمایت از تماشاچیان است. راننده‌ای که در این مسابقه شرکت می کند و شیرها را می راند خود را برای مرگ آماده کرده و نباید از او حمایت کرد. ولی تماشاچیان این سیرک در خور حمایتند و نباید گذاشت که شیرها به آنها حمله کنند. دیگر اینکه شیرهایی که در این سیرک می‌بینی قیمت دارند و پدرم برای نگهداری هر یک از آنها خیلی خرج کرده و اگر نگهبانان به شیرها حمله کنند و آنها را به قتل برسانند، پدرم متضرر خواهد شد. لذا فقط موقعی به شیرها حمله می کنند که آنها به تماشاچیان حمله کنند، چون اگر تماشاچی بداند که در سیرک جانش در معرض خطر است و کسی از او حمایت نخواهد کرد، به سیرک نخواهد آمد و درآمدی که پدرم از سیرک به دست می آورد کاهش خواهد یافت. در مدتی که شیرها مشغول دریدن نگهبان عرابه سرخ رنگ بودند و تماشاچیان فریاد شادی برمی آوردند و نگهبانان مسلح بدون ترحم نسبت به راننده عرابه مرگ فجیع او را می نگریستند، عرابه های دیگر همچنان به حرکت ادامه می دادند و حتی یکی از رانندگان آنها رو بر نگردانید تا ببیند در عقبش چه می‌گذرد. آن راننده جوان عرابه زرد رنگ برای راندن عرابه خود روشی داشت که دیگران نمی‌توانستند از وی تقلید کنند و من حس می‌کردم که شیرهای عرابه او بهتر از شیرهای عرابه های دیگر از وی اطاعت می‌کنند.
روش مهار کردن شیرها توسط او توجه همه اعضای خانواده سلطنتی را جلب کرده بود. کلئوپاترا می‌گفت اگر واقعه‌ای غیرمنتظره پیش نیاید، این جوان بدون تردید برنده مسابقه است. تماشاچیان که حس می‌کردند آن جوان خوش‌اندام برنده مسابقه خواهد شد، به پا خاستند و با فریادهای خود نشان دادند که خواهان موفقیت او هستند. ناگهان متوجه شدم که تماشاچیان فریاد می‌زدند: کال! کال! من نمی‌دانستم چطور مردم یک مرتبه اسم آن جوان را دانستند و نامش را بر زبان آوردند، ولی اسم مزبور در گوش من بسیار زیبا آمد و من چند مرتبه کلمه کال را تکرار کردم. وقتی عرابه کال از مقابل لوژ سلطنتی عبور می‌کرد، اعضای خانواده سلطنتی دستها را بلند کردند و بانگ تحسین برآوردند. من او را می‌دیدم، ولی کال مرا نمی‌دید. در نهایت با کمک شیرهای ماده توانستند توجه شیرهای نر را جلب و آنها را از سیرک خارج کنند. وقتی عرابه کال از سیرک خارج شد، خیلی میل داشتم که از سیرک بیرون بروم و خود را به جوان فاتح برسانم و به او بگویم که امروز در اینجا همه از موفقیت تو خرسندند، ولی هیچ کس به اندازه من از پیروزی تو شادمان نیست. من میل دارم که دست روی سینه و لبهای تو بگذارم و همانطور که مادری طفل خود را نوازش می کند تو را نوازش کنم. ولی چون کنیز کلئوپاترا بودم، از بیم او نمی توانستم از جایگاه سلطنتی خارج شوم و خود را به کال برسانم. تا آن روز من حتی یک بار از خاتون خود درخواست مرخصی نکرده بودم. همه اوقات من جز هنگامی که میخوابیدم یا صرف خدمت به کلئوپاترا میشد یا اینکه نزدیک وی بودم، هرگز میل نداشتم از خاتون خود جدا شوم و هر وقت خسته میشد من بدنش را میمالیدم و میگفت شرمیون، دست هیچ یک از کنیزهای من به اندازه دستهای تو نرم و لطیف نیست. هر بامداد بعد از اینکه کلئوپاترا از خواب برمیخاست، من بدن او را عطر میساییدم و هنگامی که میخواست غذا بخورد من غذا را مقابل او مینهادم. هیچگاه هوس و آرزویی در قلبم به وجود نمی آمد تا خود را محتاج ببینم که بخواهم از کلئوپاترا جدا شوم، ولی در آن روز حس می کردم که نمی توانم آرام بگیرم. هر طور شده باید بروم و کال را از نزدیک ببینم. من از فرصتی که بعد از خاتمه نمایش تا زمان آوردن تخت روان به دست آمد استفاده کردم. از ناظم سیرک پرسیدم محل سکونت کال کجاست؟ ناظم سیرک گفت شرمیون، برای چه محل سکونت کال را از من میپرسی؟ گفتم ای ناظم سیرک، تو باید آنقدر هوش داشته باشی که بدانی وقتی من از تو میپرسم کال در کجا سکونت دارد، قصدم کسب اطلاع برای خودم نیست. ناظم سیرک گفت شرمیون، تو راست میگویی. امیدوارم که کنجکاوی مرا ببخشی. کال در خیابان ارسطو و در مسافرخانه سور سکونت دارد. پس از اینکه به کاخ سلطنتی مراجعت کردیم، کلئوپاترا از دیگران جدا شد و به قصر خود رفت و من هم با وی رفتم. کلئوپاترا به من گفت شرمیون، امشب با تو کاری ندارم. اگر خسته‌ای برو بخواب. من در عوض اینکه بخواهم بخوابم از کاخ سلطنتی خارج شدم و تصمیم گرفتم خود را به خیابان ارسطو برسانم. بعضی از مردها پس از اینکه نشانی خیابان ارسطو را به من میدادند، پیشنهاد میکردند
که مرا به آن خیابان برسانند، لکن من از آنها می ترسیدم و می گفتم که احتیاج به همراهی آنها ندارم، چون خیابان‌های اسکندریه در شب روشن است و از تاریکی نمی ترسم. با سرعت گام برمی داشتم. آنقدر رفتم تا در پاها احساس خستگی کردم و برای رفع خستگی کنار خیابان نشستم. یکی از افراد گزمه که از مقابل من عبور می کرد مرا دید و پرسید: دختر، اینجا چه کار میکنی؟ گفتم میخواهم به خیابان ارسطو بروم و چون خسته شده ام اینجا نشستم تا خستگیم رفع شود. او گفت: در خیابان ارسطو چه کار داری؟ گفتم مسافری آمده و در آن خیابان منزل کرده که خویشاوند من است. میروم او را ببینم. آن مرد گفت: اگر برخیزی و به راه بیفتی بعد از 200 قدم به خیابان ارسطو خواهی رسید. آن چراغ را میبینی که وسط خیابان قرار گرفته؟ همانجاست. و آنقدر رفتم تا به مسافرخانه سور رسیدم. مسافرخانه سور دارای دری کوچک بود و وقتی من وارد شدم مدخل آن نیمه تاریک بود. مردی که دانستم مصری نیست و خارجی است پرسید: دختر چه کار داری؟ گفتم من آمده ام تا مردی را که در این مسافرخانه سکونت دارد ببینم. پرسید: آن مرد کیست؟ جواب دادم اسم او کال است. صاحب مسافرخانه گفت: کال خوابیده است. اگر تو مراجعت کنی و فردا صبح بیایی وی از خواب بیدار خواهد شد و تو او را خواهی دید. گفتم او یکی از خویشاوندان من است و اگر بداند من اینجا آمدم تا او را ببینم از خواب بیدار خواهد شد. گفتم تو اتاق او را به من نشان بده، من خود وارد اتاقش خواهم شد و کال را بیدار خواهم کرد. مدیر مسافرخانه گفت: بسیار خوب، من موافقت میکنم. چون تو خویشاوند او هستی به اتاقش بروی. مدیر مسافرخانه گفت: با من بیا. من به اتفاق مدیر مسافرخانه به راه افتادم و آن مرد مرا از پله‌ها بالا برد و از یک راهروی طولانی گذراند و در انتهای راهرو اتاقی را که در آن بسته بود به من نشان داد و گفت: این اتاق کال است. در این وقت مدیر مسافرخانه مراجعت کرد و مرا تنها گذاشت. تا آن شب اتفاق نیفتاده بود که من وارد اتاق یک مرد شوم و می ترسیدم در اتاق را بگشایم. عاقبت به خود جرأت دادم و آهسته در اتاق را گشودم و بعد از ورود همچنان آهسته در را بستم. چراغی کم نور که روی میز کنار بستر نهاده بودند اتاق را روشن می کرد. نور چراغ به قدری کم بود که من بدواند در آن اتاق هیچ کس را ندیدم. پس از اینکه چشمهایم به تاریکی مانوس شد مشاهده کردم که شخصی روی تخت دراز کشیده است. با نوک پا آهسته به او نزدیک شدم تا صورتش را ببینم، اما چون اتاق تاریک بود نمی توانستم صورتش را به خوبی مشاهده کنم و یک شبح مبهم از قیافه مردی که خوابیده بود به نظر من رسید. دانستم برای اینکه صورت کال را ببینم باید نور چراغ را زیادتر کنم. بر روشنایی چراغ افزودم و صورت برنده مسابقه عرابه دوانی آشکار شد. لب‌های کال در موقع خواب نیمه باز بودند و دندان‌های سفید او دیده می‌شدند. هنگام روز چون او را از دور دیده بودم نمیتونستم به جزئیات قیافه آن جوان پی ببرم، ولی در حال خواب میتوانستم به خوبی کال را ببینم. راننده عرابه که در آن روز مسابقه را برده بود زیباتر از آنچه که فکر میکردم به نظر میرسید. ابروهای کمانی زیبا و پیشانی بلند داشت. چون چشمانش بسته بود نمیتوانستم رنگ چشمهای او را مشاهده کنم، ولی مژگان بلندش نشان میدادند که چشمهای کال هم مثل سایر اعضای بدن او زیبا هستند. وقتی از نزدیک زیبایی آن جوان را دیدم خیلی اندوهگین شدم، زیرا خود را مقابل وی کوچک یافتم. من مصریم
و گرچه زشت نیستم، اما زیبایی من زیبایی مصری است و همه می‌دانند که مصری‌ها هر چقدر زیبا باشند از حیث قشنگی به یونانیان و سریانیان و ایرانیان نمی‌رسند. من در قلب خود نسبت به آن جوان احساس محبت و تمایل زیادی داشتم، اما پیش بینی می کردم وقتی او مرا می بیند نسبت به من محبت و تمایل پیدا نخواهد کرد، زیرا مشاهده می کند که زشتم. طوری از این فکر اندوهگین شدم که به گریه در آمدم. من آهسته گریه می کردم. صدای گریه من کال رو از خواب بیدار کرد و او چشم گشود و مرا دید. کال از مشاهده من در آن اتاق حیرت کرد و پرسید: تو کیستی؟ اینجا چه میکنی؟ و برای چه به این اتاق آمده ای؟ و چرا گریه میکنی؟ گفتم من برای این گریه میکنم که تو خیلی زیبایی و امروز که تو را در سیرک دیدم تصور نمی کردم که این چنین زیبا باشی. کال گفت آنچه که معلوم است تو از نوع زنهایی که در محله تفریح به سر میبرند نیستی. گفتم درست میگویی. گفت پس چرا شب هنگام وارد اتاق مردی شده ای که او را نمیشناسی؟ و از طرز تکلم تو پیداست که سواد داری. گفتم بلی، من سواد دارم و میتوانم بخوانم. گفتم مگر تو نیز سواد داری؟ کال گفت بلی. گفتم امروز بعد از دیدن تو در سیرک با خود گفتم هر طور شده باید خود را به تو برسانم و از نزدیک تو را ببینم. کال پرسید پس چرا گریه می کردی؟ گفتم برای اینکه تو بسیار زیبایی و این موضوع مرا اندوهگین کرد، چون پیش بینی کردم بعد از اینکه مرا ببینی متنفر خواهی شد. کال پرسید بگو اسمت چیست؟ گفتم اسم من شرمیون است. کال گفت خب شرمیون، اینک بگو که برای چه به اینجا آمدی و از من چه میخواهی؟ گفتم من از تو هیچ چیز نمیخواهم، فقط میل دارم که تو را از نزدیک ببینم و انگشتانم را روی لبهای تو بگذارم. کال گفت میدانم در مملکت شما وقتی یک نفر دیگری را دوست داشته باشد انگشتان را روی لبهای او میگذارد. خب بیا و انگشتانت را روی لبهای من بگذار. با قدم‌های کوتاه به کال که روی بستر نشسته بود نزدیک شدم و انگشتانم روی لبهای او گذاشتم. همین که انگشتانم با لبهای او تماس حاصل کرد بدنم گرم شد. یک نوع لذت بی سابقه را در وجود خود احساس کردم. چند بار به آهستگی انگشتان خود را روی لبهای کال کشیدم. گفتم رخسار و رنگ پوست تو گواهی می دهد که یونانی هستی، ولی تصور نمی کنم که تو یونانی خالص باشی. کال گفت بلی، برای اینکه پدر من ایرانی بود. او از ایران به سوریه رفت و چندی در آن کشور زندگی کرد و در آنجا با مادرم که از اهالی سوریه بود ازدواج کرد. آنگاه چون متوجه شد که در بیزانس بهتر میتواند زندگی کند راه آن کشور را در پیش گرفت و من در بیزانس متولد شدم. پرسیدم آیا والدین تو مرده اند؟ کال گفت بلی، هر دو مرده اند. پرسیدم چه شد؟ تو که در بیزانس زندگی می کردی عازم مصر شدی و به این شهر آمدی و امروز در مسابقه عرابه رانی شرکت کردی. گفت چون راجع
به ثروت این کشور حکایت هایی می کردند و می گفتند که در مصر زر و سیم به قدری فراوان است که هیچ ارزشی ندارد و هر کس که بخواهد توانگر شود باید راه مصر را در پیش بگیرد. پرسیدم آیا از چیزهایی که در این شهر دیدی راضی هستی؟ کال گفت هر چه در این شهر دیدم موجب حیرتم شد. من تصور نمی کردم که در جهان شهری به زیبایی اسکندریه وجود داشته باشد. از روز اول که وارد باغ وحش شدم مرا محافظ شیرها کردند. بعد از اینکه چندی از کار من در باغ وحش گذشت به من گفتند که باید خود را برای راندن عرابه آماده کنی و به من گفتند که در روز مسابقه باید خیلی دقت کنی که عرابه واژگون نشود، زیرا همین که عرابه واژگون شد شیرها تو را خواهند درید. سوال کردم کال در این شهر چه چیزی بیش از همه توجه تو را جلب کرده است؟ کال گفت در این شهر چیزی که بیش از همه توجه مرا جلب کرده کلئوپاترا دختر پادشاه مصر است. وقتی این حرف را از دهان کال شنیدم حس کردم که قلبم شروع به تپیدن کرد. تا چند لحظه حرف نزدم و بعد پرسیدم کلئوپاترا دختر پادشاه مصر از چه جهت توجه تو را جلب کرده است؟ کال گفت از این جهت که او زیباترین زنی است که من در اسکندریه دیدم. مرتبه‌ای دیگر قلب من به تپش درآمد و چنان می‌تپید که تا چند لحظه نتوانستم حرف بزنم. آنگاه از کال پرسیدم از کلئوپاترا گذشته در این شهر زنی را ندیدی که توجه تو را جلب کند؟ کال گفت نه شرمیون. سوال کردم اگر اکنون کلئوپاترا اینجا باشد تو میل داری چه بکنی؟ کال گفت من میل دارم که کلئوپاترا را تماشا کنم. پرسیدم کال آیا تو از دیدار من بیشتر لذت میبری یا از دیدار کلئوپاترا؟ کال چند لحظه مرا نگریست، بعد گفت شرمیون من نمیخواهم به تو چیزی بگویم که باعث رنجش تو شود، ولی آیا تو کلئوپاترا را دیده ای؟ گفتم آری. پرسید آیا او را از نزدیک دیده ای یا از دور؟ گفتم من او را از نزدیک دیدم. آیا تو نیز او را از نزدیک دیده ای؟ کال جواب داد بلی. پرسیدم چه موقع او را از نزدیک دیده ای؟ کال گفت یک روز کلئوپاترا به اتفاق چند نفر به باغ وحش آمده بودند و من او را دیدم. من یقین داشتم آن روز که کلئوپاترا به باغ وحش رفت من هم با او بودم، زیرا دختر پادشاه مصر هر جا که می رفت مرا با خود می برد. ولی در آن روز من کال را در باغ وحش ندیدم، زیرا در آنجا برجستگی نداشت که توجه مرا جلب کند. آنچه که سبب شد که کال را ببینم این بود که وی در سیرک از همه جلو افتاد، وگرنه به چشم من نمی آمد. کال پرسید من راجع به کلئوپاترا از تو سوال کردم و تو جواب دادی که او را از نزدیک دیده ای. آیا او بهتر است یا تو؟ من به طور کلی می گویم که آیا تو خود را خوبتر می دانی یا کلئوپاترا را؟ گفتم کلئوپاترا زنی زیباست و هر زن زیبا از تزیین زیباتر می شود و یکی از چیزهایی که زن را تزیین می کند مرتبه و مقام اوست. تو اگر کلئوپاترا را نشناسی و ندانی که وی دختر پادشاه مصر است مشاهده او تأثیر زیادی در تو نمی کند، ولی همین که بدانی کلئوپاترا دختر پادشاه مصر است مشاهده آن زن در تو بسیار اثر می کند، زیرا مرتبه و مقام
از وسایل تزیین است و زن را زیباتر می کند. کلئوپاترا زنی است دارای موی مشکی و ابروهای سیاه و چشمهای میشی و بسیار گیرنده. طبیعت در اندام او هیچ نقصی به وجود نیاورده جز اینکه بینیش قدری بزرگ است و گرچه کوچکی دهان به نسبت زیاد از عیب بزرگ بینی میکاهد. با این حال این موضوع برای کلئوپاترا یک نقصان است و به همین جهت بسیاری از زنها کلئوپاترا را یک زن زیبا نمیدانند. کال گفت از این قرار تو خود را از کلئوپاترا زیباتر میدانی؟ گفتم آری، من از کلئوپاترا زیباترم. کال گفت شرمیون، من نمیخواهم چیزی بگویم که تو را برنجاند، ولی باید بگویم که اشتباه میکنی، چون چهره او سفید و چهره تو تیره است و کلئوپاترا دارای تیپ یونانی است و تو تیپ مصری داری و بینی کلئوپاترا به عقیده من دلیل بر نقص آن زن به شمار نمی آید، بلکه برعکس او را زیباتر می کند. کال گفت من می خواهم پس فردا شب به تماشاخانه‌ای برای دیدن نمایش بروم. آیا تو نیز می توانی به تماشاخانه بیایی که با هم باشیم؟ گفتم من اختیارم در دستم نیست و دیگری اختیار مرا دارد. اگر او به تماشاخانه برود من خواهم رفت، وگرنه نمی توانم بروم. گفتم من از خود هیچ اختیاری ندارم و اجازه ندارم به تو بگویم که کنیز چه کسی هستم، ولی تو پس فردا شب به تماشاخانه برو و ممکن است که من هم به آنجا بیایم. نمی توانستم بیش از این کنار کال بمانم و برخلاف میلم از او خداحافظی کردم و از مسافرخانه سور به کاخ سلطنتی مراجعت کردم. حیرت زده دیدم که چراغ بعضی از اتاقها و حتی چراغ اتاق کلئوپاترا روشن است. با شتاب خود را به اتاق خیش که مجاور اتاق کلئوپاترا بود رسانیدم و خانمم مرا صدا زد و گفت شرمیون، تو کجا بودی؟ گفتم ای خانم، من امشب نتوانستم بخوابم و برای اینکه بتوانم خود را خسته کنم به باغ رفتم و قدری راه پیمودم که خستگی بیاید و پس از مراجعت به خواب بروم. کلئوپاترا گفت از این قرار از واقعی که اتفاق افتاده خبر نداری. پرسیدم خاتون من چه واقعی اتفاق افتاده؟ کلئوپاترا گفت سیاهان جنوبی شوریده اند و با زورقهای فراوان در طول نیل به طرف شمال حرکت می کنند و در هر جا که به آبادی می رسند سکنه را قتل عام و به زنها تعرض می کنند و هر چه مردم دارند به خصوص قله و دام را به تصرف در می آورند. در بعضی از مناطق آنقدر مردم را کشتند که آب نیل از خون مقتولین قرمز شده. بطلمیوس 13 گفت من هم اکنون دستور می دهم که در شهر جار بزنند و از همه مردان جوان دعوت کنند که از بامداد فردا بیایند و اسلحه دریافت کنند و تحت تمرین جنگی قرار بگیرند تا اگر اسکندریه هدف حمله سیاه پوستان قرار گرفت بتوانند از شهر دفاع کنند. همان روز از ظهر جارچی‌ها در شهر اسکندریه جار زدند و از مردان و به خصوص جوانان دعوت کردند که روز بعد در سیرک برای شرکت در نیروی چریک حضور به هم برسانند. کلئوپاترا در بامداد سوار تخت روان شد و مرا با خود به سیرک برد. وقتی وارد سیرک شدیم مشاهده کردیم که عده‌ای از افسران و سربازان در آنجا حضور یافته‌اند
معدودی هم از داوطلبان ورود به نیروی چریک در آنجا حضور داشتند و همین که قدری آفتاب بالا آمد، جمعیتی نزدیک به 10,000 تن که همه جوان بودند در سیرک جمع شدند. ناگهان چشم من به یک مرد جوان افتاد و مشاهده کردم که وی از همه مردانی که در سیرک حضور دارند زیباتر است. قلب من شروع به تپیدن کرد چون مشاهده کردم که آن جوان زیبا کال است که قرار بود او را در تماشاخانه ببینم، ولی مسئله سیاه پوستان طوری وخامت پیدا کرده بود که مدیران تماشاخانه از نمایش دادن صرف نظر کرده بودند. کال جلو آمد و از مقابل جایگاه کلئوپاترا گذشت و دست خود را بلند کرد و من دیدم که هنگام عبور از مقابل دختر پادشاه مصر با دقت به کلئوپاترا نگاه می‌کرد. قلب من به شدت می‌تپید و خیلی میل داشتم که دست خود را به حرکت درآورم و توجه کال را به خود جلب کنم، ولی دریافتم که اگر من حرکتی برای جلب توجه آن مرد جوان و زیبا کنم، توجه خاتون خود را جلب خواهم کرد. ولی شگفت آنکه وقتی کال از مقابل کلئوپاترا عبور می‌کرد، خاتون من هم با دقت زیاد او را می‌نگریست و بعد از عبور کال از مقابل کلئوپاترا گفت: شرمیون، آیا این مرد جوان را شناختی که اکنون از اینجا گذشت؟ من تجاهل کردم و پرسیدم: خاتون من، کدام مرد را میگویی؟ کلئوپاترا گفت: همین مرد جوان و زیبا را میگویم که مثل دیگران از مقابل من عبور و دست را بلند کرد. من تا او را دیدم شناختم و دانستم همان است که در مسابقه عراب دوانی نفر اول شد. از این جهت قیافه و اندام او در خاطرم باقی مانده که در اسکندریه زیباروتر و خوش‌اندام‌تر از او نیست. مجسمه سازان یونانی از وجود این جوان در مصر اطلاع ندارند و اگر می دانستند وی در مصر است، به اینجا می آمدند و او را از این کشور به یونان می بردند تا مجسمه اش را بتراشند. وقتی کلئوپاترا این حرف را زد، من گفته اش را با گفته کال مقایسه کردم. کال عقیده داشت که زیباترین زن مصر کلئوپاتراست و کلئوپاترا هم زیباترین جوان اسکندریه را کال می‌دانست و آن دو با اینکه با هم یک کلمه حرف نزده بودند، دورادور همدیگر را میپسندیدند. تا آن روز من نمیفهمیدم حسد چیست. آن کلمه را بسیار میشنیدم ولی از معنای حسد بی اطلاع بودم، ولی در آن روز دریافتم که حسد چیست. وقتی شنیدم خاتون من زیبایی کال را می ستاید و او را از همه جوانان اسکندریه زیباتر می داند، ناگهان خود را بدبخت دیدم، چون فکر می کردم که زیبایی کال نباید توجه زنی چون خاتون من را جلب کند، بلکه من هستم که می توانم زیبایی آن پسر جوان را ببینم و بپسندم و پیوسته به او فکر کنم و دیگری این استعداد را ندارد. دیگر این که فکر می کردم خاتون من دختر پادشاه مصر است و می تواند از همه چیز برخوردار شود و هر کس را که اراده می کند به سوی خود جلب کند. برای او جوانهای زیبا کم نیستند و همه پسران زیبای مصر آرزو می کنند که با کلئوپاترا دوست شوند، ولی هیچ یک از آنها نظری به جانب من نمی اندازند، چون می دانند که من یک کنیزم. گرچه کال هم نسبت به من الفت پیدا نکرد، ولی بی‌اعتنایی هم نکرد و وقتی من در مسافرخانه سور از او جدا شدم و به کاخ سلطنتی مراجعت کردم، متوجه شدم که کال از من نفرت ندارد. توجه کلئوپاترا به کال
مسئله حمله سیاه‌پوستان به شمال مصر را از یادم برد و من در آن روز هیچ در فکر حمله مزبور نبودم و فقط به کال و کلئوپاترا فکر می کردم. آن روز هنوز ظهر نشده بود که کلئوپاترا سوار بر تخت روان و به اتفاق عده‌ای از سواران در حالی که من نیز با او بودم از کاخ سلطنتی خارج شد و راه خیابانها و بازارهای شهر را در پیش گرفت. دختر پادشاه مصر دید که همه جا دکانها بسته‌اند و مردم که خواهان خرید خاربارند سرگردان هستند و نمی‌دانند به کجا مراجعت کنند. کلئوپاترا وقتی آن مناظر را دید دستور داد که تخت روان را به کاخ سلطنتی برگردانند و به نزد پدرش رفت و به بطلمیوس 13 گفت: پدر، برای چه دستور نمی‌دهی که دکاندارها دکانهای خود را بگشایند و به مردم خاروبار بفروشند؟ بطلمیوس گفت: آنها می‌ترسند و فکر می‌کنند اگر دکانهایشان باز باشد سیاه پوستان هرچه در دکان است خواهند چاپید. کلئوپاترا گفت: اگر سیاه پوستان وارد این شهر شوند رعایت بسته بودن دکانها را نمی کنند و در دکانها را خواهند شکست یا آتش خواهند زد و آنچه را که در دکانهاست خواهند برد. فوری دستور بده جارچی‌ها جار بزنند که دکاندارها دکان خود را باز کنند و به مردم خاربار و سایر احتیاجاتشان را بفروشند و هر فروشنده که امتناع کرد دکانش باید از طرف مأمورین سلطنتی باز شود. در این موقع که شهر در معرض خطر تهاجم قرار نگرفته نمیتوان با کسانی که حاضر نیستند از مقررات تو اطاعت کنند مماشات کرد. بطلمیوس 13 تحت تأثیر گفته دخترش قرار گرفت و امر کرد که جارچی‌ها جار زدند که دکاندارها باید بیایند و دکانهای خود را بگشایند و تصریح کنند که هر کس دکان خود را نگشاید و مشغول کسب نشود دکانش از طرف پادشاه گشوده خواهد شد. دستور پادشاه مؤثر واقع شد، برای اینکه دکاندارها متوجه شدند که تهدید مزبور بدون اساس نیست و اگر از اطاعت امر پادشاه سرپیچی کنند دکانشان باز خواهد شد و هر چه دارند مصادره خواهد شد. یکی از اقدامات کلئوپاترا که مرا خرسند کرد این بود که وی بامداد روز بعد برای مشاهده تمرین عده‌ای از سربازان چریک رفت و مرا با خود برد و من از این جهت خوشبخت بودم که بین سربازان مزبور کال هم بود. ولی وقتی دیدم که خاتون من هر لحظه رو برمیگرداند و کال را مینگرد و نسبت به او بیش از سربازان دیگر توجه دارد بسیار افسرده شدم. کال از همه سربازان چریک که مشغول تمرین بودند بهتر تمرین میکرد، طوری که صاحب منصب ارتش مصر او را از بین افراد خارج کرد و گفت: این جوان لیاقت دارد که افسر سربازان چریک شود و آنها را تعلیم بدهد. به خصوص نیزه پرانی وی خیلی در خور تحسین است. در این وقت کال طبق دستور افسر ارتش مصر 3 مرتبه در حضور کلئوپاترا نیزه پرتاب کرد و هر 3 بار نیزه او به هدف خورد و کلئوپاترا به کال اشاره کرد که به وی نزدیک شود. من حس کردم که احضار کال از طرف دختر پادشاه مصر فقط برای قدردانی از مهارت او در پرتاب کردن نیزه نیست، بلکه می‌خواهد بدین بهانه آن جوان زیبا را از فاصله نزدیک ببیند.
کال به کلئوپاترا نزدیک شد و طبق عادت فطری با گردن افراشته و سینه برآمده دختر پادشاه مصر را نگریست. کال داره لباس فاخر و هیچ نوع زینت نبود، ولی وقتی مقابل کلئوپاترا ایستاد هر کس او را میدید و نمی شناخت فکر میکرد که او یک شاهزاده است. کلئوپاترا بعد از نزدیک شدن به دقت او را نگریست و من هم که عقب خاتون خود بودم با دقت زیاد آن جوان ماهرو را از نظر گذرانیدم. من آن شب در مسافرخانه سور آن جوان را از نزدیک دیده بودم، اما دیدن یک نفر در شب چیز دیگر است و در روز چیزی دیگر. طوری زیبایی کال آن روز مقابل نور خورشید می درخشید که من در دل گفتم ای پسر نیکو منظر، آیا نور خورشید زیبایی تو را به جلوه در می آورد یا تویی که با زیبایی خود نور خورشید را به جلوه در می آوری؟ کلئوپاترا تجاهل کرد و طوری با کال برخورد کرد که گویی وی را نمی شناسد و پرسید اسم تو چیست؟ جوان گفت اسم من کال است. کلئوپاترا از او پرسید اهل کجایی؟ کال گفت من در بیزانس متولد شده ام. کلئوپاترا اظهار کرد پس تو یونانی هستی. کال گفت از لحاظ محل تولد یونانیم، ولی پدرم ایرانی و مادرم سوریانی بود. من متوجه بودم که طرز تکلم کال با دختر پادشاه مصر شبیه است به طرز تکلم او با من در شبی که در مسافرخانه سور با من صحبت می کرد. من با دقت دو چشم آن جوان را از نظر می گذرانیدم، چون می خواستم بدانم که آیا در چشمهای او نسبت به دختر پادشاه مصر آثار الفت آشکار می شود یا نه. اما اثری از الفت در دیدگان آن جوان نسبت به کلئوپاترا ندیدم و از این موضوع قلبم روشن شد. آن وقت کلئوپاترا لازم دانست که با آن جوان طوری حرف بزند که وی بداند دختر پادشاه مصر با او آشناست. کلئوپاترا گفت آیا تو همان نیستی که در مسابقه عرابه ها در سیرک عرابه خود را پیش راندی و توانستی شیران خود را به خوبی اداره کنی؟ کال گفت بلی ای دختر پادشاه مصر، من همانم. کلئوپاترا پرسید آیا تو در جنگ ها هم شرکت کرده ای؟ کال گفت من هرگز در جنگ شرکت نکردم. کلئوپاترا پرسید چطور با این مهارت که من در اینجا دیدم نیزه پرتاب میکنی؟ کال جواب داد من فن پرتاب کردن نیزه را در ورزشگاه ها آموختم. کلئوپاترا پرسید غیر از پرتاب نیزه کدام یک از اسلحه های جنگی را میتوانی به کار ببری؟ کال گفت من میتوانم دیسک بپرانم. کلئوپاترا اظهار کرد مردی که بتواند دیسک بپراند سنگ انداز و پلاخون انداز است و تو خواهی توانست در میدان جنگ علاوه بر پرتاب نیزه با پرتاب سنگ و پلاخون اندازی دشمن را عقب برانی. کلئوپاترا گفت تو رئیس دسته‌ای از سربازان خواهی بود. به او گفت کال به سربازان خود بسپار که هر واقعه‌ای پیش بیاید هیچ یک از سیاه پوستان نباید وارد کتابخانه شوند، زیرا ارزش کتابخانه برای ملت مصر بیش از ارزش افراد است. در یک کشور هنگام وقوع جنگ یا شرایط غیرعادی دیگر اگر عده‌ای به قتل برسند مرگ آنها قابل جبران است. برای اینکه مادران مصر
باز فرزند خواهند زایید و فرزندان رشد خواهند کرد و در بزرگی جای کسانی را که کشته شده اند خواهند گرفت. ولی اگر یک کتاب از بین برود ضایعه‌ای است غیر قابل جبران، چون با هیچ چیز نمیتوان غرامت یک کتاب را که از بین میرود جبران کرد. شبی که سیاه پوستان به اسکندریه حمله ور شدند برای من فراموش شدنی نیست. در آن شب از سراسر جهان چهارگانه غیر از امتداد شمال یعنی سمت دریا فریاد سیاه پوستان و صدای طبل آنها به گوش می رسید. آنها به دو منظور طبل می زدند، یکی اینکه مدافعین شهر را بترسانند و دیگر اینکه به وسیله طبل با هم رابطه حاصل می کردند. نیروی چریک ما مشعلها را افروختند و برای دفاع آماده شدند. منجنیق‌های مدافعین به کار افتادند و بر سر مهاجمین سنگ باریدند. سیاه پوستان انتظار نداشتند که وضعی پیش بیاید که مانند باران بر سرشان سنگ ببارد و وحشت زده مقتولین و مجروحین خود را به جا گذاشتند و عقب نشینی کردند. چون کشکول منجنیق‌های اسکندریه کوچک بود، از افشان کردن سنگ‌ها آنطور که باید نتیجه به دست نمی آمد. با وجود نواقص مزبور، سیاه پوستان در قبال منجنیق‌های اسکندریه در هر منطقه‌ای که منجنیق وجود داشت عقب نشینی کردند. چند نفر از رؤسای مدافعین از طرف پادشاه مصر تشویق و قدردانی شدند، ولی هیچ یک از آنها مثل کال تشویق نشدند و پادشاه مصر به پاس شجاعتی که در آن شب از طرف کال بروز داده شد درجه سنتوریون 32 را به او داد. من از اینکه کال به درجه سنتوریون نائل شد بسیار خوشبخت شدم، ولی یک چیز مرا متأثر کرد و آن اینکه درجه مزبور بر حسب پیشنهاد کلئوپاترا از طرف پادشاه مصر به کال داده شد و هرگاه کلئوپاترا آن پیشنهاد را نمی کرد کال به آن درجه نمی رسید. در نتیجه کال که درجه خود را مرهون کلئوپاترا می دید بیشتر مجذوب او می شد. سربازانی که تحت فرماندهی کال بودند همین که دانستند که مرخص هستند از کتابخانه دور شدند. بعضی از آنها به خانه هایشان رفتند تا غذا بخورند و بعضی دیگر که خانه هایشان دور بود خود را به یکی از مراکز تقسیم غذا بین سربازان چریک رسانیدند، ولی کال نرفت. کلئوپاترا به من گفت شرمیان از تخت روان یک قطعه گوشت گاو بردار و به کال بده، زیرا او گرسنه است و احتیاج به غذا دارد. من یک قطعه گوشت گاو از تخت روان برداشتم و به طرف او رفتم و به کال دادم. او از من پرسید این گوشت را از کجا آوردی؟ گفتم که کلئوپاترا دستور داده است که گوشت را برای تو بیاورم. کال گفت شرمیان تو یک دختر خوب هستی، ولی از وقتی متوجه شده‌ام که تو کنیز کلئوپاترا هستی بین من و تو یک مانع به وجود آمده است. پرسیدم برای چه بین من و تو یک مانع به وجود آمده؟ کال گفت در شبی که تو به مسافرخانه آمدی و با من صحبت کردی به من گفتی چون کنیز هستی اختیارت در دست خودت نیست، ولی من نمیدانستم که تو کنیز کلئوپاترا هستی.
گفتم چه فرقی می کند که من کنیز کلئوپاترا باشم یا نباشم؟ کال گفت خیلی فرق می کند، چون هرگاه تو کنیز کلئوپاترا نبودی من می توانستم با پاداشی که بعد از مسابقه شیردوانی به من دادند تو را از اربابت خریداری کنم، ولی اینک نمی توانم، زیرا کلئوپاترا به من نیکی کرد و من نمیخواهم او را از کنیز مقربش محروم کنم و متوجه شده ام که تو نزد کلئوپاترا خیلی تقرب داری. دیگر اینکه قطعا تو خود مایل نیستی که از دختر پادشاه مصر دست بکشی. گفتم کال، من وقتی تو را میبینم حس میکنم که میتوانم از دختر پادشاه مصر دست بکشم برای اینکه با تو به سر ببرم. من هر شب هنگامی که میخواهم بخوابم چشمها را فرو میبندم و در حال تصور و تخیل حس میکنم که انگشت خود را روی لبهای تو میگذارم و با کف دست سینه تو را مینوازم و این اندیشه هیچ شبی از من دور نمی شود. کال گفت من هم هر شب فکر می کنم که انگشت خود را روی لبهای یک زن می گذارم. من خیلی از این گفته خوشبخت شدم و پرسیدم کال، آیا تو نیز هر شب در عالم خیال انگشت خود را روی لبهای من می گذاری؟ کال گفت نه شرمیون، زنی که من در حال تصور انگشت روی لبهای او هستم کلئوپاتراست. من از این حرف به گریه در آمدم، چون گمان می کردم همانطور که من در فکر کال هستم او نیز در فکر من است، ولی معلوم شد که کال در فکر کلئوپاتراست. کال که مشغول خوردن گوشت بود گفت شرمیون چرا گریه می کنی؟ آیا چون به تو راست می گویم به گریه در آمدی؟ آیا ترجیح می دهی که به تو دروغ بگویم و با دروغ خود تو را بخندانم؟ گفتم نه کال، هیچ حرف دروغی شادی بخش نیست. کال گفت برای تو چه فرقی می کند که من در حال خیال انگشت خود را روی لب تو بگذارم یا روی لب کلئوپاترا؟ گفتم فرقش این است که هرگاه تو در حال خیال به من بیاندیشی و تصور کنی که انگشت خود را روی لبهای من میگذاری، من امیدوارم که روزی تو خواستگار من شوی و مرا خواهر خود کنی. من نمی توانستم به او بگویم که گناه تو این است که بسیار زیبا هستی و زیبایی تو به قدری است که حتی کلئوپاترا را هم فریفته خود کرده است. داستان زندگی اسرارآمیز کلئوپاترا رو در قسمت‌های بعد دنبال کنید. برای قسمت‌های بعدی منتظر بمونید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ قسمت جذابی رو از دست ندید.